فرستاده آمد دلی پر سخن، سخن را نه سر بود پیدا نه بن. ابا پیل و با گنج و با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. به شاه آفریدون رسید آگهی، بفرمود تا تخت شاهنشهی. به دیبای چینی بیاراستند، کلاه کیانی بپیراستند. نشست از بر تخت پیروزه شاه، چو سرو سهی بر سرش گرد ماه. ابا تاج و با طوق و با گوشوار، چنان چون بود در خور شهریار. خجسته منوچهر بر دست شاه نشسته، نهاده به سر بر کلاه. به زرین عمود و به زرین کمر، زمین کرده خورشید گون سر به سر. دو رویه بزرگان کشیده رده، سراپای یک سر به زر آژده. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دست دگر ژنده پیلان جنگ. برون شد ز درگاه شاپور گرد، فرستاده سلم را پیش برد. فرستاده چون دید درگاه شاه، پیاده دوان اندر آمد ز راه. چون نزدیک شاه آفریدون رسید، سر و تخت و تاج بلندش بدید. ز بالا فرو برد سر پیش اوی، همی بر زمین بر بمالید روی. گرانمای شاه جهان کدخدای، به کرسی زرین ورا کرد جای. فرستاده بر شاه کرد آفرین، که ای نازش تاج و تخت و نگین. زمین گلشن از پایه تخت توست، زمان روشن از مایه بخت توست. همه بنده خاک پای توییم، همه پاک زنده به رای توییم. پیام دخونی به گفتن گرفت، همه راستی ها نهفتن گرفت. گشاده زبان مرد بسیار هوش، بدو داده شاه جهاندار گوش. ز کردار بد پوزش آراستن، منوچهر را نزد خود خواستن. میان بستن او را به سان رهی، سپردن بدو تاج و تخت مهی. خریدن از او باز خون پدر، به دینار و دیبا و تاج و کمر. فرستاده گفت و سپهبد شنید، مران بند را پاسخ آمد کلید. چو بشنید شاه جهان کدخدای، پیام دو فرزند ناپاک رای. یکایک به مرد گرانمایه گفت، که خورشید را چون توانی نهفت. نهان دل آن دو مرد پلید، ز خورشید روشن‌تر آمد پدید. شنیدم همه هرچه گفتی سخن، نگه کن که پاسخ چه یابی ز بن. بگو آن دو بی شرم ناپاک را، دو بیداد و بدمهر و ناباک را. که گفتار خیره نیرزد به چیز، از این در سخن خود نرانیم نیز. اگر بر منوچهرتان مهر خواست، تن ایرج نامورتان کجاست؟ که کام دد و دام بودش نهفت، سرش را یکی تنگ تا بود جفت. کنون چون ز ایرج بپرداختید، به کین منوچهر برساختید. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سرنهاد کلاه. ابا گرز و با کاویانی درفش، زمین کرده از سم اسپان بنفش. سپهدار چون قارن رزمزن، چو شاپور و نستوه شمشیرزن. به یک دست شیدوش جنگی به پای، چو شیروی شیراوژن رهنمای.
چو سام نریمان و سرو یمن به پیش سپاه اندرون رایزن. درختی که از کین ایرج برست به خون برگ و بارش بخواهیم شست. از آن تا کنون کین او کس نخواست که پشت زمانه ندیدیم راست. نه خوب آمدی با دو فرزند خویش کجا جنگ را کردمی دست پیش. کنون زان درختی که دشمن بکند برومند شاخی برآمد بلند. بیاید کنون چون هژبر ژیان به کین پدر تنگ بسته میان. فرستاده آن هول گفتار دید نشسته منوچهر سالار دید. به پژمرد و برخاست لرزان ز جای همان گه به زین اندر آورد پای.